فردا شب حمید اومد خونمون رو برای نهار فردا ما رو دعوت کرد. منم از اولین فرصت استفاده کردم و دوست داشتم اولین هدیه زندگی مشترکمون رو بهش بدم. دوست داشتم اولین هدیه که بهش میدم برای همیشه تو ذهنش بمونه. بهش گفتم که حمید آقا میشه یه لحظه چشاتون رو ببندید؟ چشاشه که بس سری تربت رو آوردم جلوی چشاش. یهو بارون گرفت. چشاشه که باز کرد تربت رو دید کلی خوشحال شد. گفت این هدیه که دادی هیچ وقت فراموش نمی کنم. برای اینکه خیس نشیم سریع از همدیگه خداحافظی کردیم. حمید که از چارچوب در رد شد دویدم و بهش گفتم حمید آقا دوستتون دارم. در رو بستم و تکیه دادم به در. قلبم تون تون میزد. دیگه واقعا نمیدونستم باید چیکار کنم که حمید برگشت گفتش که فرزانه خانم منم دوست دارم.